رفقا سلام. تو این ویدیو قراره با هم دیگه سوزن‌های انژکتور خودرو رو به صورت کامل بررسی کنیم. نحوه کار، چگونگی کار و ارزیابی اونها، علائم خرابی و اثرات خرابی اونها هم بررسی کنیم. همچنین در این ویدیو خدمتتون عرض میکنم که اگر یک سوزن انژکتور در خودرو پاشش میکنه، نحوه پاشش اون، میزان پاشش اون و سلامت اون به چه شکل هستش، تست مقاومت عمومی اونها رو هم خدمتتون عرض میکنم. این ویدیو تا انتها مشاهده کنید. خب دوستان، انژکتور یا سوزن انژکتور یا سوخت‌پاش، وظیفه اصلی سوزن انژکتور پاشه سوخت محفظه احتراق است. برای هر سیلندر یک سوزن انژکتور جداگانه بر روی انتهای رانر مانیفولد یا ابتدای پورت سرسیلندر سوخت رو پشت سوپاپ هوا پاشش میکنه و سوخت از این طریق وارد محفظه احتراق میشه. ساختار اون به چه شکله؟ ببین، همونطور که در تصویر میبینید یک بوبین داخل اون هستش که به دو پایه مثبت و منفی سوکت اون متصل هستش. این دو پایه، یکیش مثبت یکیش منفیه، که وقتی تحریک میشه این بوبین خاصیت مغناطیسی آهنربایی پیدا میکنه و باعث باز و بسته شدن سوزن میشه و سوخت در زمان مناسب پاشش میکنه. بنزین همیشه در اثر فشار پمپ بنزین پشت انژکتور قرار داره. خب تفاوت اکثر انژکتورها بر حسب شکل ظاهری، محل نصب و میزان پاشش اونا متفاوت. برخی مثل این حالت توپل مانند و تخم مرغی داره، برخی به این شکل هستش، بعضی از سوزن‌ها هم به این شکل هستن که بیشتر تو مدل‌های قدیمی هست. میزان پاشش برای هر خودرو فرق داره بسته به نوع کارکرد ECU. ممکنه 8 سوپاپ یا 16 سوپاپ باشه و همه اینها تاثیر داره در نوع سوزن و میزان پاشی اوناست. محل نصبش هم همونجوری که گفتم خروجی مانیفولد هوا و پورت ورودی سرسیلندر در همه موتورها. محل قرارگیریش هم که من در تصویر نمایش میدم خدمتتون. انواع موتورها: موتور TU5، EF7، پراید، شما همونطور که مشاهده می‌بینید 405. خطاهایی که در دستگاه بیاگ ثبت میشه در مورد انژکتور، اسم خود انژکتور هم تو خطا میاد. مثلا قطعی مدار انژکتور یک انژکتور سیلندر یا خطای پاشی بیش از حد انژکتور. تکنولوژی کارکرد چند یک شیر سلونوئیدی هستش که سیال مایع رو از درون اون انتقال پیدا می‌کنه که همون سیال مایع همون بنزین هستش. در واقع تکنولوژی کارکرد اون شیر سلونوئیدی سیال مایع هستش، یعنی یک شیر برقی برای باز و بست یک مسیر مایع که بنزین هستش استفاده میشه. خب سلونوئید چیه؟ ببینید، سلونوئید یک حلقه از سیم هستش که اغلب دور یک هسته فلزی پیچیده میشه و وقتی یک شدت جریان به اون متصل میشه باعث به وجود اومدن یک میدان مغناطیسی میشه و این میدان مغناطیسی در این قطعه باعث باز و بسته شدن سوزن انژکتور میشه. خب اما از نظر نحوه تزریق در سوزن‌های انژکتور ما دو مدل داریم: تغذیه از بالا که بیشتر استفاده میشه در خودروها و تغذیه از بغل. از این بغل این مدل سوزن‌ها تغذیه از بغل هستند. این سوزن‌های تغذیه از بغل در مدل‌های قدیمی، موتورهای قدیمی که دارای ECU های ساجن، حالا SL96، مگنیتی مارلی، S2000، در مدل‌های قدیمی پژو، سمن و پارس استفاده شده، ولی در بعد از اون از سوزن‌های تغذیه از بالا استفاده شده. نمای ظاهریش هم که مشخصه، از این قسمت سوخت وارد میشه، دو تا اورینگ آب بندی وجود داره اینجا، سوکتمون مشخصه و این هم نازل های پخش هستش. سوخت از بالا وارد میشه، از یک صافی ریز داخل این سوزن عبور میکنه که این صافی ریز از ورود ناخالصی هایی که به درون سوزن میرسه، یعنی از فیلتر
بنزین عبور کرده، از خود فیلتر پمپ بنزین عبور کرده و وقتی وارد این سوزن میشه این صافی ریز وجود داره تا ناخالصی‌ها وارد سوزن نشه، چون اگر وارد سوزن بشه باعث عدم آب بنده سوزن میشه و یا سوزن باز میمونه یا بسته میمونه. همونطور که گفتم درون سوزن یک بوبین وجود داره و این بوبین به دو تا ترمینال بیرونی وصل هستش، یکی برق و یکی بدنه یا منفی. به این دو سوکه به این دو ترمینال وصل میشه و زمانی که برق و بدنه با هم وصل بشن بوبین تبدیل به آهنربا میشه و سوزن رو به سمت بالا جذب میکنه. در پشت سوزن یک فنر وجود داره که همیشه اون رو به سمت پایین و بسته بودن نگه میداره، ولی با آهنربا شدن بوبین نیروی آهنربا بر نیروی فنر غلبه میکنه و سوزن از سیت خودش بلند میشه و با بلند شدن سوزن در واقع از سیت خودش سوخت فشار بالا از سوراخ‌های نازل سوزن به داخل پورت یا مانیفول یا رانر سرسیلن پاشش پیدا میکنه. همونطور که گفتم دو تا اورینگ داره دو طرف سوزن، یکی برای آببندی سوخت پرفشار هستش، این بالایی که در نزدیکی در واقع محل تزریق سوخت هستش و در صورت خرابی این اورینگ نشتی بنزین به وجود میاد و از طرفی فشار سوخت در پشت سوزن کم میشه. و یکی دیگه هم برای آببندی هوایی هستش که داخل مانیفول رو نسبت به هوای بیرون آببندی میکنه، یعنی این آببندی هوای درون مانیفول توسط این اورینگ از قسمت سوزن ها صورت میگیره و در صورت خرابی این اورینگ هوا از بیرون به دلیل خلأ مانیفول به داخل مانیفول وارد میشه و خودرو گاز میخوره و از طرفی هم نسبت سوخت و هوا به هم میخوره. اما سوزن انژکتور توپل یا تخم مرغی اولا محل ورود سوخت از قسمت جانبی سوزن ها هستش و کل انژکتور وارد ریل سوخت میشه، یعنی سوزن تا این قسمت کاملا داخل ریل سوخت میره و این هم دارای دو تا اورینگ آببندی هستش که هر دو مربوط به آببندی بنزین هستش و در صورت خرابی نشتی بنزین هم از بیرون سوزن مشاهده میشه و هم در داخل مانیفول که ممکن از دریچه گاز هم سوخت بیرون بیاد. شایع‌ترین خرابی این مدل سوزن ها هم همینه، یعنی نشتی بنزین و در واقع خرابی اورینگ ها باعث این نشتی میشه. حالت و زاویه پاشش و تعداد نازل سوخت پاش‌ها بر طبق نوع موتور و ECU متفاوت هستش. برخی با فاصله بیشتری از سوپاپ ورودی نصب میشه که در این صورت باید هنگام پاشش سوخت مخروط پاشش قطر کمتری داشته باشه تا مسیر رسیدن به پشت سوپاپ رو طی کنه و بعد از اون پاشش قطر بیشتری پیدا میکنه و در واقع پخش میشه، چون در غیر این صورت سوخت به جداره سیلندر پاشیده میشه و دچار تقطیر میشه. برخی از سوزن‌ها هم که با فاصله کمتری نسبت به سوپاپ قرار دارن و پاشش رو با قطر بیشتری شروع میکنن و اگر پاشش قطر کمتری داشته باشه در این مدل سوزن‌ها که در واقع فاصله کمتری نسبت به سوپاپ دارن سوخت به درستی اتمیزه نمیشه و زود با سوپاپ برخورد میکنه. اجازه بدید من روی تصویر این توضیحی که دادم راجع به مخروط پاشش سوخت کامل بیان کنم که قابل درکتر باشه. مخروط پاشش سوخت به این معنی هستش که از زمان خروج سوخت از سوراخ‌های انژکتور تا رسیدن به پشت سوپاپ این مقدار و نحوه تشکیل این نوع پاشش و قطر این مخروط بسیار مهم هستش. اینو میگن یک مخروط پاشش سوخت. خب اگر فاصله بیشتری سوزن نسبت به سوپاپ ورودی داشته باشه باید هنگام پاشش مخروط پاشش قطر کمتری داشته باشه تا مسیر رسیدن به پشت سوپاپ را طی کنه و بعد از اون پاشش قطر بیشتری پیدا میکنه. برخی سوزن ها هم که فاصله کمتری نسبت به سوپاپ دارن
این مخروط با قطر بیشتری تشکیل میشه تا اتمیزه تر و درست‌تر به پشت سوپاپ برخورد کنه. در موتورهای 16 سوپاپ مثل تیوفای ما 2 تا سوپاپ هوا داریم که تو هر سیلندر قرار دارن و باید سوخت به هر دو سوپاپ، به پشت هر 2 تا سوپاپ پاشش بشه. نگاه کنید مثلا این نوع سوزن‌هایی هستن که 2 تا مخروط تشکیل میدن و نکته‌ای که در این مورد باید بدونید و به 2 تا سوپاپ ورودی هوا تو هر سیلندر برخورد میکنه اینه که نسبت این مخروط به این مخروط باید متقارن باشه و زاویه پاشش اونها در واقع یکسان باشه. ببین این حالت نرمال نیست، این مقدار بیشتر از اینه و این حالت هم نرمال نیست که روی دستگاه انجکتور شور میتونید به صورت واضح این رو مشاهده کنید. به عنوان مثال در دستگاه انجکتور شور این سوزن‌ها رو نگاه کنید. سوزن شماره 1 بسیار ضعیف حالت شره داره و هیچ اتمیزه‌ای و در واقع پود شدنی در سوخت ایجاد نمیشه. سوزن شماره 2 زاویه پاشش اون متقارن نیست و از طرفی میزان پاشش هر دو سوراخ و نازل پاشش مشکل داره. سوزن شماره 3 هم همینطور انحراف داره زاویه پاشش. سوزن شماره 4 هم زاویه پاشش اون یعنی سوراخ و نازل پاشش دچار مشکل شده و سوخت به صورت یک نواخت و خط درست و مستقیم طی نمیشه. سوزن شماره 6 اگه دقت کنید هم دچار گرفتگی هستش و به صورت نامتقارن و نادرست پاشش را انجام میده. اما سوزن شماره 5 اگه دقت کنید به صورت درست و صحیح پاشش داره انجام میشه و به مرور زمان تا رسیدن به پشت سوپاپ داره پود میشه و اتمیزه میشه. یک مورد دیگه هم که باید بررسی کنید نحوه پاشش هستش. ببینید شما باید دقت کنید در دستگاه انژکتور شور اینا همه قابل بررسی هستش. تست نشی بگیرید اگه سوزن چکه کرد که مشکل داره سوزن و باید حتما تعویض بشه. اگر پاشش نامتقارن داشت به این صورت که در شکل قبل هم توضیح دادم اون هم سوزن باید بعد از شستشو اگر درست نشد حتما باید تعویض بشه. برخی مواقع سوزن پاشش غنی داره یعنی ممکنه سوراخ‌های سوزن گشاد شده باشه و این حالت پیش بیاد که اون هم باید سوزن رو تعویض کنیم و پاشش خوب به این شکل هستش که به صورت اتمیزه. حالا این از مدل سوزنی هستش که مخروطی که تشکیل میده قطر زیاد داره دقیقاً پشت سوپاپ قرار داره و این پاشش به صورت درست صورت داره میگیره. برای درک بهتر یک تصویر دیگه هم من نشونتون میدم. همون حالت چکه کردن، حالت ضعیف، پاشش ضعیف. ببینید اتمیزه شدن بسیار نادرست و به صورت کامل پود نمیشه. این هم کیپ شده این سوزن و سوزنیه که برای یک موتور 8 سوپاپ هستش و باید یک پاشش درست داشته باشه و یک نواخت در یک مسیر داشته باشه و بعد هم پودر بشه و اتمیزه بشه. این سوزن که وقتی کیپ بشه یا دچار کثیفی بشه نازل اون سوزن اون باید بعد از شستشو برطرف بشه. اگه برطرف نشد جرم بسیار بالایی داره و حتما با تعویض. اما سوزن سالم این هستش. ببینید به صورت نرمال پاشش صورت میگیره و به صورت کامل اتمیزه میشه و پودر میشه. در موتورهای 16 سوپاپ مثل موتور تیفای ما 2 تا سوپاپ برای هوای ورودی تو هر سیلندر داریم که باید سوخت پشت هر دو سوپاپ پاشش بشه و باید انژکتورهای مخصوص موتور 16 سوپاپ استفاده بشه و اگر از انژکتورهای مخصوص 8 سوپاپ استفاده کنیم برای هر دو تا سوپاپ به طور مناسب سوخت پاشش نمیشه و یک مخروط پاشش بیشتر نداره که به محل جدا کننده سوپاپ ها برخورد میکنه و تقطیر افزایش پیدا کنه و این کار باعث افت شتاب و توان و حتی افزایش مصرف سوخت میشه. به همین دلیلی که باید از سوزن‌های مخصوص خودشون استفاده میشه که البته شکل پاشش نازل‌های اون هم 2 تا مخروط تشکیل میدن برای هر 2 تا سوپاپ. نکته این که در مدل‌های سوزن‌های 16 سوپاپ شکل پاشش نازل‌ها و حرکت مخروط‌ها
نسبت به هم باید متقارن باشن تا صحیح ترین پاشش انجام بشه. تمامی موارد، چگونگی پاشش و زاویه اونها مثل نحوه تشکیل مخروط پاشش، زاویه پاشش، قطر پاشش، میزان پاشش، همه اینها رو باید توسط دستگاه انجکتورشور بررسی کنیم. همچنین محل قرارگیری انجکتور روی مانیفول باید درست و استاندارد باشه. دقت کنید در سوزن‌هایی که برای موتور 16 سوپاپ هستش، در زمان نصب انژکتور سوکت‌ها مستقیم رو به بالا باشه، چون پاشش باید به صورت در واقع دو طرف صورت بگیره و به دو سوپاپ با تقارن با نسبت به همدیگه این پاشش باید صورت بگیره. نکته دیگه این که اورینگ ها هم بر حسب سوزن باید انتخاب بشه و حتما بر حسب مدل خودشون باشه. جنس اونها هم باید کیفیت و انعطاف و نرمی درستی داشته باشه. نکته دیگه این که در برخی ریل سوخت ها در مدل های پایین تر رگولاتور روی خودرو روی خود ریل سوخت قرار داره و با توجه به فشار مانیفول فشار ریل سوخت رو تنظیم میکنه. اما در مدل های جدیدتر رگولاتور روی ریل سوخت وجود نداره و سوخت با فشار ثابت که توسط رگولاتور داخل پمپ بنزین، یعنی این رگولاتور تنظیم شده، به داخل ریل وارد میشه. همچنین در این مدل ریل سوخت ها در برخی یک سوپاپ هواگیری روی ریل سوخت وجود داره که محل اندازه‌گیری فشار هستش و اسم اون سوپاپ شرایدر هستش و در زمانهایی که نیاز داریم میتونیم از این طریق ریل سوخت رو خالی کنیم. همچنین برخی فشارسنج‌ها با اتصال به همین سوپاپ شرایدر میشه از طریق این فشار پمپ رو اندازه‌گیری کرد و نیاز به قطع اتصالات شلنگ بنزین و ریل سوخت نیست. خب همونطوری که گفتیم انواع انژکتورها، یکی گفتیم انژکتور تغذیه از بغل یا توپل یا تخم مرغی یا بشکه‌ای هستش. ببین سوخت از بغل وارد میشه و روی موتور XU7 در مدل‌های قدیمی وجود داره و ریل سوخت جدایی نداره. همچنین انژکتور تغذیه از بالا یا استوانه‌ای بر روی ریل سوخت نصب میشه و عملکرد استانداردتری نسبت به انژکتورهای در واقع توپل یا تخم مرغی داره. انژکتورهای استوانه‌ای در میزان پاشش، الگو و شکل پاشش اونها متفاوت هستش. مثلا در 16 سوپاپ‌ها میزان و الگو متفاوت هست. ضمن اینکه بر حسب CC هم انژکتورها دسته‌بندی میشه. مثلا میگن انژکتور 300 CC 400 CC، یعنی در زمان مشخص این مقدار پاشش داره. مثلا 300 CC بر دقیقه، 300 در یک تایم مشخصی این انژکتور اینقدر پاشش داره که این میزان بستگی به حجم موتور داره. ضمنی که بر حسب تعداد نازل یا سوراخ دسته‌بندی میشن. از 1 تا 12 سوراخ انژکتورها موجود هستند که در هنگام پاشش بسته به نوع موتور و ECU امکان داره 4 سوراخ با هم پاشش داشته باشند و یک مخروط پاشش ایجاد کنند، یا ممکنه 2 تا مخروط ایجاد بشه که تفاوت یک سوراخ با 12 سوراخ هم در واقع در میزان پود کردن و اتمیزه کردن اون هستش. همیشه یادتون باشه هر چقدر سوراخ بیشتر باشه میزان پود شدن سوخت هم بیشتره. نکته دیگه که باید بدونید راجع به این اورینگ ها، ببین اورینگ های آببندی مانیفول و ریل سوخت حتما باید حالت لاستیکی و نرم خودشون رو داشته باشن و اگر خشک باشن یا خوردگی داشته باشن باید تعویض بشن. البته استاندارد اینه که شما با هر بار و دستورالعمل اینه در واقع هر بار در آوردن سوزن ها و شستشوی اونها باید اورینگ رو هم تعویض کنید، چون ممکنه دچار دفرم شدن، گشادی یا ترک روی اورینگ ها بشه. در همه سوزن ها هم 2 تا پایه وجود داره روی سوکت که یکی از اونها قطع و وصل میشه و ایسیو از طریق در واقع پالسی که از یکی از اونها رو کنترل میکنه پاشش رو قطع و وصل میکنه. مثلا منفی
این سوکت از ECU میاد، منفی این ترمینال ها از ECU میاد و ECU با قطع و وصل کردن اون در واقع منفی باعث میشه که سوزن ها پاشششون قطع و وصل بشه. علائم خرابی سوزن های انجکتور رو بگم، بعد بریم برای ادامه بررسی خود سوزن. ببین اگر سوزن انجکتور خراب بشه ممکنه کاهش قدرت موتور داشته باشید، افزایش مصرف سوخت داشته باشید، لرزش موتور رو مشاهده میکنید، دود سیاه از اگزوز میبینید، روشن شدن چراغ چک، همچنین موتور بوی بنزین میده و ضمن که سخت روشن شدن خودرو، افزایش آلایندگی و تأخیر موتور هنگام دور گرفتن رو مشاهده میکنید. اما چه دلایلی باعث خرابی سوزن انجکتور میشه؟ اولا عدم تعویض به موقع فیلتر بنزین، عدم تعویض به موقع فیلتر هوا، کیفیت پایین خود سوخت، آسیب فیزیکی به سوزن، خرابی های برخی از سیمکشی ها، ورود آب به بنزین یا سوکت سوزن. بعضی مواقع باک بنزین آب داره و همین آب باعث میشه که به سر سوزن بیاد و سوزن رو دچار مشکل کنه و خرابی سوزن رو در پی داشته باشه. و بعضی مواقع ممکن شما موتور خود رو شستشو بدید و همین آب وارد سوکت سوزن ها بشه و اون را هم دچار سولفاته و اشکال کنه. همچنین فشار بیش از حد بنزین به دلیل خرابی پمپ بنزین یا رگولاتور اون باعث میشه که فشار زیادی روی سوزن ها وارد بشه و اونها رو خراب کنه. ضمن که استفاده از مکمل های غیر استاندارد مخصوصا تینر باعث گشادی این سوراخ‌های سوزن انجکتور میشه. نکته دیگه که بخوام خدمتتون عرض کنم، ممکنه فیلتر درونی اون گرفته بشه و با تعویض اون سوزن در واقع تعمیر میشه. همچنین اورینگ های سوزن های توپول فقط برای آببندی سوخت هستش و آببندی هوا وجود نداره. به همین خاطر هستش که اورینگ ها در این مدل سوزن ها اهمیت بالایی دارن و اگر از اورینگ در واقع پایینی این قسمت نشتی داشته باشیم، این باعث میشه که سوخت وارد مانیفولد هوا بشه و باعث خفه شدن موتور بشه و همچنین موتور دیر روشن میشه. و همچنین اگر اورینگ بالایی نشتی پیدا کنه، من سفید کردم که شما بهتر متوجه شید، نشتی پیدا کنه سوخت به بیرون میریزه و خطرناک هستش و امکان آتش سوزی هم وجود داره. اما تست سوزن ها به چه شکل هستش؟ ببین اولین تست پاشش هستش که روی انژکتور شور باید بررسی بشه که انژکتورها چکه نکنن، اصطلاحاً شره نکنه و الگوی پاشش هم به صورت پودری باشه. قطر پاشش رو باید بررسی کنید و میزان پاشش اون رو هم در نظر داشته باشید. همچنین یک تست عمقی داره که هم توسط دستگاه انژکتور شور میشه گرفتش، در منوی انژکتور شور وجود داره که تست عمقی بگیرید از سوزن‌های انژکتور و همچنین توسط مولتیمتر. ببینید سوزن‌ها دارای دو تا پایه هستن، یکیش پالس ECU هست منفی و دیگری مثبت 12 که از رله دوب میاد. روی باتری هم میشه تست کرد، دو تا سیم به اینها وصل کنید، با اتصال اون به در واقع باتری مثبت و منفی باتری در واقع صدای باز شدن سوزن رو متوجه میشید، فعال شدن بوبین و چسبیدن سوزن به بوبین، چون بوبین دیگه در واقع آهنربا میشه و این صدا به گوشتون میرسه. توسط دستگاه دیاگ هم تو بحث تست عملگرها میتونید اینو تست کنید که من ویدیو تست عملگرها حتما میگیرم و در کانال میذارم. و همچنین میتونید در بیرون از در واقع موتور و روی بیرون از دستگاه انژکتور شور با مولتیمتر تست عمقی بگیرید. مقاومت استاندارد بسته به نوع سوزن ها متفاوت است، اما در تمامی مدل ها تقریبا باید 16 اوم باشه و در واقع میشه گفت چند اوم هم تولرانس داره، باید بالا و پایین داره، یک ذره تغییراتی وجود داره. بذارید من تست عمقی اینو با مولتیمتر بگیرم، بعد بریم برای ادامه ماجرا. مقاومتی که میخوایم اندازه گیریم تقریبا گفتیم 16 اوم باید باشه، ما روی 200 میذاریم که قسمت اوم باشه.
دقت کنید در دستگاه مولتیمتر کیلو اوم داریم، مگا اوم داریم و بدون حرف اختصاری یعنی همون اوم، یعنی زیر 1000 اوم هستش. البته من ویدیوی آموزش کار با مولتیمتر در کانال گذاشتم، لینکش رو بالا میذارم، توصیه میکنم اون رو هم ببینید. این سوزن رو بررسی میکنیم، ببینید مقاومت 24 اوم که یک مقاومت اشتباهی هست. 24. ببینید 68 اوم سوزن آخری که شاید تو تصویر سوزن رو نبینید و سوزن سومی هم 67 اوم. دلیل تعویض این سوزن ها با ری همین بوده. میدونید داستان که این ری درون اون به قدری سولفات و جرم بوده که همین جرم باعث شده وارد مدار سوزن بشه، فیلترها کیپ بشه، خود روشن نمیشد اصلا وقتی که شما اومد و وقتی بررسی کردیم دیدیم که سوزن ها مقاومت اونا بالا رفته و باعث میشه که در واقع خودرو روشن نشه. ریل سوخت هم که بررسی دیدیم جهت ریل سوخت میشد تمیز کرد، شد، ولی به توصیه خود ما و موافقت راننده ریل سوخت و سوزن ها به صورت کامل تعویض شدن. خب همچنین در دستگاه دیاگ ما پارامتری داریم به نام زمان پاشش، باید بسته به نوع خودرو بررسی بشه. در موتور XU7 مثلا 4 میلی ثانیه، در پراید یورو 2 2.5 میلی ثانیه. بسته به نوع موتور خودرو متفاوت هستش. واحد زمان پاشش میلی ثانیه هستش، یعنی مدت زمان باز بودن سوزن در هر پالس. اگر زمان پاشش بالا یا پایین باشه ممکنه عیب از خود انژکتور باشه یا بر اثر سنسورهای کنترل کننده میزان سوخت هوا این زمان بالا یا پایین باشه. مثلا اگر انژکتور کثیف باشه و میزان پاشش کم باشه زمان پاشش بیشتر میشه تا اگر انژکتور نشی داشته باشه و میزان پاشش زیاد هستش زمان پاشش کم میشه. همچنین اگر سنسور مپ یا سنسور اکسیژن خراب باشن این سنسورها روی میزان پاشش تاثیر مستقیم میذارن. خب دوستان ممنونم که این ویدیو تا انتها مشاهده کردید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. لایک و کامنت فراموش نشه. هر سوالی در این زمینه دارید حتما در قسمت کامنت ها از من بپرسید. این ویدیو هم برای دوستانتون بفرستید. موفق و مؤید و پیروز باشید.